تعطیلی کلاس‌های مجتبی خامنه‌ای فرزند دوم دیکتاتور جمهوری اسلامی سید علی خامنه‌ای موضوع این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. مهمان این قسمت یاسین رامین است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. یاسین، از مجتبی خامنه‌ای چرا هیچ اطلاعاتی نیست؟ چرا واسه اولین بار یک فایل تصویری که داره صحبت میکنه، صداش رو ملت دارن میشنون، باش دیدار داشتی؟ تو دیدار نداشتی؟ اگر دیدار داشتی چه دیدارتون چگونه بوده؟ کجا بوده؟ در چه مکانی بوده؟ و یکم اطلاع در مورد مجتبی خامنه‌ای در اختیار ما بذار. محمد جان، این ویدیویی که از مجتبی خامنه‌ای منتشر شده در این چند روز گذشته، همونطور که خیلی وایرال شده، اهمیتش بسیار از زوایای مختلفی مهمه و باید بهش پرداخته بشه. در ظاهر یک ویدیویی که در خصوص کلاس‌های درس مجتبی خامنه‌ای هست، اما نکته مهم اینه که اصلا کسی نمیدونسته که ایشون تا الان کلاس درس داشته، 15 سال درس خارج فقه میداده و چرا باید تعطیلی کلاس رو در یک ویدیوی علنی منتشر بکنه. اگر موضوع فقط صرفاً تعطیل کردن کلاس درس خارج بود، این رو میتونست در قالب یک پیامکی توی گروه واتساپی به همه اون کسانی که شرکت میکنن توی کلاس درس اعلام بکنه و یا به هر طریق دیگه. پس موضوع مهمتر از تعطیل شدن کلاس درس خارج اصل این ویدیو هست و دلیل انتشار این ویدیو. انتشار این ویدیو پیام اولش به اعتقاد من این نبود که کلاس درس تعطیل شده. پیام اولش این بود که این کلاس 15 ساله که دایر است. چرا این پیام مهمیه؟ به دلیل اینکه کسی که ادعای رهبری و جانشینی رهبری داره، اول از همه صلاحیت علمیش مهمه. یعنی باید صلاحیت این رو داشته باشه که به لحاظ فقهی در یک درجه‌ای باشه که بشه او رو آیت الله خطاب کرد، بشه او رو مرجع تقلید خطاب کرد و درس خارج فقه یکی از ملزومات این نکته است. پس کسی رو که تا به الان کسی مشخص نبوده که درس خارج فقه داره و سطح علمیش به چه شکل است، در واقع با این ویدیو یک معرفی بود، یک جایگاه علمی او و سطح علمیش رو می‌خواستند به رفع جامعه بکشند. یاسین ببخشید یه نکته رو اشاره بکنم که آخه میگی که مشخص نبوده. چند وقت پیش در رسانه‌های خود جمهوری اسلامی خبر ثبت نام برای کلاس مجتبی خامنه‌ای منتشر شده بود که دور جدیدش داره شروع میشه و ثبت نام بکنن طلاب و اینجور چیزها. بله، این ثبت نام هم باز در راستای همین انتشار ویدیوی پایانی هست. یعنی این ثبت نام رو هم توی این 15 سال که مشخص نبوده که، یعنی همونطور که ثبت نام رو به تازگی علنی کردن، پایانش رو هم به تازگی علنی کردن. دلیلی که برای پایانی کلاس میارن چی هست؟ توی رسانه‌های داخل کشور اومدن از آقای مجتبی خامنه‌ای تشکر کردن که به دلیل اینکه میزان علاقه‌مندی برای حضور در کلاسش به قدری بالا بوده که باعث تعطیلی یا کم رونقی کلاس سایر مدرسین بوده، در نتیجه ایشون اومده کلاسش رو تعطیل کرده که کلاس‌های سایرین از رونق نیفته. خب این قطعا یک دروغ بسیار بزرگیه، چون هیچ آخوندی حاضر نیستش که کلاس‌های خودش رو تعطیل بکنه که کمک بکنه به رونق کلاس‌های دیگران. بلکه هرچی اون کلاس پر رونق‌تر باشه براش امتیاز بالاتریه، براش تبلیغ بهتریه و برای آینده‌ای که متصور هست کمک حالش خواهد. خب نگاه کن یاسین، سال اولام پاسخ ندادی. آیا دیداری با مجتبی خامنه‌ای داشتی به شخصه یا نه؟ چون در یکی دو تا از مصاحبه‌هایی که با رسانه‌های فارسی زبان سعودی داشتی اشاره کردی که نمیدونم اون حلقه مجتبی خامنه‌ای و پسر حداد و عادل و فلان و بیسار و اینها، آیا دیداری با یکدیگر داشتید یا نه؟ اگر دیدار داشتید دیدارتون کجا بوده؟ یه نکته هم بگم، من به این دلیل که کسالت دارم زیاد نمیتونم صحبت کنم. چند روزی هست که بیمار هستم و امروز یه مقداری بهتر بودم، تا دیدم بهترم گفتم سری بیام پا کار که شما رو از دست ندم. میشنوم. ما اخلاق منو میدونی، من در ارتباط با مسائل شخصی و زندگی خصوصی افراد یا آن چیزی که شاید در یک مقطعی به دلیل یک ارتباط یا رابطه یا دیدارهای وجود داشته معمولا صحبت نمی‌کنم. پس اگر الان راجع به مجتبی خامنه‌ای دارم صحبت می‌کنم، از بود شخصیش نیست. اینکه مجتبی خامنه‌ای ساقی موادش کی هست به من ارتباطی نداره، اما اینکه کسی پای منقل بشینه مواد بزنه و بعد راجع به تصمیمات مهم کشور و اون چیزی که مردم برمیگرده بخواد تصمیم بگیره، اون بخشی است که بخش ملی میشه و به همه ارتباط پیدا می‌کنه. مجتبی خامنه‌ای در واقع من دو تا مقطع براش تعریف می‌کنم. یکی مقطع پیش از آشناییش با فرید حداد هست، یکی مقطع پس از آشنایی با فرید حداد. یعنی مجتبی خامنه‌ای بعد از فرید حداد یک مجتبی خامنه‌ای قبل از فرید حداد یک مجتبی خامنه‌ای دیگه‌ای هست. از بعد از آشنایی با فرید حداد این آدم در درون خودش و در ظهور بروز بیرونیش کاملا تغییر کرد.
بله قبلا توی مصاحبه دیگه هم اشاره کوتاهی داشتم، اینجا میخوام مفصل‌تر بهش بپردازم و آن هم در واقع تبدیل شدن مجتبی خامنه‌ای به یک چهره‌ای که در عرصه سیاسی در پس پرده، در عرصه موضوعات امنیتی در پس پرده نقش‌آفرینی بکنه از طریق ابزارهایی که در اختیار داشت، از طریق افرادی که حلقه اولش شدند که اون افراد مشخصاً فرید حداد عادل به عنوان کسی که داماد اون خانواده بود، یعنی خواهر فرید حداد همسر مجتبی خامنه‌ای هست، و نفر دوم هم شخص حسین طایب رئیس سابق سازمان اطلاعات سپاه هست. در همین ویدیویی که مجتبی خامنه‌ای هم بیرون داد به این مطلب اشاره میکنه که من پدرم از این موضوع بی اطلاع هست و این موضوع رو 2 نفر از نزدیکان میدونند که اون نزدیکان میشه فرید حداد و یک نفری که دخیل بوده در این کلاس ها که اون هم میشه حسین طایب. چرا حسین طایب؟ در اینکه حسین طایب در تمام این سالها موضوعات امنیتی و چینش‌های امنیتی مجتبی خامنه‌ای رو به عهده داشته و قطعا اینکه چه کسی سر اون کلاس حاضر باشه، اون کلاس کی برقرار بشه، امنیت اون کلاس ها، فیلترینگ اون کلاس ها، همه اینها در اختیار اون فرد بود. پس الان هم همون حلقه تصمیم بگیره که بیاد یک چنین ویدیویی رو منتشر بکنه. اما هدف از انتشار این ویدیو چی است؟ ویژگی‌های شخصی مجتبی خامنه‌ای یکی از نکاتی که باید خیلی بهش پرداخته بشه و خودت اشاره داشتی با توجه به اینکه راجع به این آدم هیچ صدقه‌ای وجود نداره و در رسانه‌ها هیچ چیزی نمیشه پیدا کرد، شناخت بیشتر از شخصیت این فرد میتونه کمک کنه به اینکه ما ببینیم چه هدفی رو دنبال میکنه. من در مورد همین بحث شخصیتش، بعد در مورد بحث اون مواد کشیدنش و پامنقل بودنش شاید واسه تو جذاب نباشه، ولی ملت نیاز دارن که بدونن که به هر حال کسی که میخواد در واسهشون تصمیم میگیره در حوزه امنیتی، در حوزه اقتصادی داره تصمیم میگیره، به نوعی دست راست سید علی خامنه‌ای پدرش محسوب میشه. آقا مثل پدرش که چند وقت پیش شاهدانی اومدن گفتن که در اون مستندی که شبکه تلویزیونی من و تو پخش کرد که آقا پامنقل بوده، پامنقل اخوان ثالث بوده، حتی مشخص شد ساقیش کی بوده. در نتیجه این چیزها شاید برای تو شخصا جذابیت نداشته باشه به خاطر شخصیت به هر دلیلی دیگه، ولی برای ثبت در تاریخ و تاریخ شفاهی 100% اهمیت داره. بله این حرف رو قبول دارم و خب تصمیمات پامنقلی که تو این کشور گرفته میشه در جمهوری اسلامی باعث میشه که این نشست‌های پامنقلی اهمیت ویژه‌ای پیدا بکنه. یه لحظه یاسین، یعنی الان مشخصا داری میگی که مجتبی خامنه‌ای پامنقل هست، احتیاط داره؟ ببین نزدیکترین آدم به مجتبی خامنه‌ای امروز کسی نیست جز فرید حداد. یعنی شما ساقیت باید آدمی باشه که بهش اعتماد داری و هر کاری که در خفا انجام میدی با نزدیکترین فرد میکنی. خب طبیعتا کسایی که آشنایی دارن میدونن پدر با پسر هیچ وقت نمیشینه پای من و کارهای این چنینی رو آدم با کسی میکنه که بهش خیلی نزدیک باشه و در نتیجه اون تصمیمات پامنقلی هم تو همین حلقه گرفته میشه. مجتبی خامنه‌ای به عنوان کسی که امروز در سودای بن سلمان جمهوری اسلامی شدن هست، این تئوری بن سلمانیزاسیون جمهوری اسلامی از چند سال پیش آغاز شده و راه نجات جمهوری اسلامی رو در این میدونن که یک هوس اندازی بشه، تغییر وجهه بده و به مردم بگن که همین جمهوری اسلامی با تغییر وجهه با درصدی تفاوت میتونه برای شما آینده شما رو تضمین بکنه. مجتبی خامنه‌ای هم در همین قالب در سودای بن سلمان جمهوری اسلامی شدن هست. اما در این مسیر تنها نیست، رقبای بسیار سرسختی داره که اونها هم با همین تئوری در واقع نگاهی به آینده جمهوری اسلامی دارن. از جمله کسان خود آقای خاتمی بوده که همیشه اون رو به عنوان یک گزینه می‌دیدن که به عنوان کسی که مردم باور دیگه ازش دارن، تصور دیگه ازش داشتن، حداقل در گذشته میتونست یک رهبر متفاوتی برای آینده جمهوری اسلامی باشه که خب آقای خاتمی رو می‌بینیم حذفش میکنن، اما در مقاطعی که بهش نیاز دارن مثل همین انتخابات ریاست جمهوری گذشته دوباره برش میگردن و بهش میدون میدن. پس این گزینه همچنان مفروض هست که وقتی کار سخت بشه آقای خاتمی ممکن جزو کسانی باشه که بهش میدون بدن. اما نزدیکتر، یعنی این گزینه نزدیک به واقع‌تر، مجتبی خامنه‌ای است و رقبایی که در همون سطح تعریف میشن، مثل فردی مثل حسن خمینی که با پسوند خمینی شاید نزدیک باشه به این گزینه و از نظر طرز زندگی، منش زندگی و باورهایی که داره تفاوت لازم برای عصر اول و عصر دوم جمهوری اسلامی رو میتونه داشته باشه، میتونه روش مانور بدن. پس این موشکافی این موضوعات خیلی کمک میکنه به اینکه ما بتونیم آینده رو پیش بینی بکنیم و مردم آشنا بشن با فضایی که در پس پرده اتفاق میفته و نسبت به آنچه که قرار است در درون پرده براشون طراحی بشه. این چیزی که ما می‌بینیم مثلا آقای پزشکیان الان توی این سفری که به آمریکا داشته توی سازمان ملل، خب کاملا یک عقب نشینی رو انجام داده، هم توی نشست با خبرنگاران، هم توی سخنرانیش توی سازمان ملل
از یه طرف موضوع اسرائیل رو مطرح میکنه و به زبان بی زبانی میگه ما دعوایی با اسرائیل نداریم، حاضریم که همه چیز رو تعطیل بکنیم اگه اسرائیل با ما دعوا نداشته باشه. در مجمع عمومی سازمان ملل هم باز به همین شکل. اما اینها همش از روی ناچاری است، اینها از روی شکست‌هایی است که جمهوری اسلامی متحمل شده، از روی احساس ترس و نگرانی است که دارن، از روی این هست که امکاناتشون به لحاظ نظامی، به لحاظ مالی و به لحاظ فضای عمومی و اجتماعی که در کشور حاکمه محدود شده و دارن دنبال این راهکارها هستن برای تثبیت خودشون، برای استمرار خودشون، نه برای اینکه دردی از مردم دوا بکنن یا تغییری در زندگی روزمره مردم دوا بکنن. اینا نکات مهمی است که باید بهش پرداخت و بهش دقت کرد. نگاه کن یاسین، خیلی خوبه از اینکه به نکات مهم میخوای بپردازی و منم خوشحال میشم که به این نکات مهم میپردازی، اما باز جواب سوالمو نگرفتم. یک بله یا خیر، آیا مجتبی خامنه‌ای اعتیاد دارد یا خیر؟ من پزشک مجتبی خامنه‌ای نیستم که در خصوص اعتیادش بتونم نظر بدم، اما در خصوص محفل‌هاش نظرت دادم، خیلی شفاف و مشخص نام هم بردم. ویژگی‌های مهمی که اتفاق میفته، این رو من شاید برای بینندگان جالب باشه که ما خوی این آدم رو، طرز فکر این آدم رو باهاش بیشتر آشنا بشیم. میام سراغ خوی و اینا میام. قبلش یه سوال ازت بپرسم بعد میام سراغ، اتفاقا می‌خواستم سوال بعدی که ازت بپرسم در مورد همین خلق و خوش بود. چقدر صحبت‌هایی که داری می‌کنی به هر حال بنا به گفته خودت یک زمانی در حلقه مجتبی خامنه‌ای و پسر حداد عادل و اینها بودی، چقدر الان روی کینه و دشمنی است، چقدر روی صداقت و اینکه تصمیم از یک جایی به بعد تصمیم گرفتی در سمت درست تاریخ کنار مردم بایستی؟ کسایی که من میشناسن میدونن آدم کینه‌ای نیستم و موضوعات شخصی رو قاطی موضوعات مهم نمی‌کنم، وطن پرستی خودم رو فدای هیچ چیزی نمی‌کنم. نکته مهم اینه که اگر من در اون چارچوب، در چارچوب جمهوری اسلامی و آدمایی که باهاشون هش و نش داشتم یا ارتباطات شخصی یا کاری داشتم، اگر احساس می‌کردم که گره‌ای از کشور باز میشه، گره‌ای از مشکلات مردم باز میشه و اون مسیر قابل اصلاح هست، قابل تغییر هست، قطعاً در همون مسیر ادامه میدادم. اما اینکه امروز دارم در اینجا ایستادم و دارم از زاویه دیگه به موضوعات میپردازم، موضوع شخصی نیست. موضوع این هست که اون راه به جایی نمیبره. اون مسیر یک مسیر بنبستی است که هر روزش، هر ساعتش، هر سالش هزینه‌زاست و نه تنها چیزی رو تغییر به سمت بهبود نمیده، بلکه فاجعه رو بدتر و بزرگتر می‌کنه. خب الان چند دقیقه هر چند دقیقه در مورد خلق و خوی مجتبی خامنه‌ای و اون چیزی که فکر می‌کنی مردم میتونه واسهشون جذاب باشه، جالب باشه بگو. یه سوالم خودم دارم شخصی ازت که دوست داشتی پاسخ نده. در چه مکان‌هایی دیدار داشتی شما؟ در مکان‌های عمومی بوده، خصوصی بوده، نحوه دیدار چگونه بوده، در خود بیت بوده؟ چون می‌خوام ببینم اون سیستم امنیتی که مثلا دور و بر مجتبی خامنه‌ای هست چگونه است. یکم در مورد این چیزام، چون هیچ اطلاعاتی در مورد، مثلا اولین بار بود که یک فایل تصویری از مجتبی خامنه‌ای اومد بیرون که خیلی‌ها میگفتن آقا به خاطر نمیدونم اون برش‌هایی که زده مشخص نیست که اصلا صدای خودش هست یا نیست و خیلی شک و شبهه‌های دیگری هم بود از نسبت به صحت این فایل تصویری که اومده بیرون. حلقه امنیتی دور و برش بسیار حلقه امنیتی چند لایه‌ای، حلقه امنیتی پیچیده‌ای و امنیت جانیش و همچنین از زندگی شخصیش خیلی دقیق محافظت میشه. این رو بیشتر راجع به این سوال نمیخوام به جزئیاتش بپردازم. نسبت به مابقی فرزندان سید علی خامنه‌ای هم اتفاق میفته یا فقط مجتبی این گونه است؟ نسبت به بقیه‌شون همین اتفاق وجود داره، اما نسبت به مجتبی خامنه‌ای خیلی ویژه‌تره، به خاطر اینکه نگاهی که مجتبی وجود داره خیلی ویژه‌تر هست و حاشیه امنیتش هم خیلی بالاتر. خب. توی ویدیویی در ویدیویی که منتشر شد، نه اولا من اینا رو کاملا رد میکنم. این ویدیو خودش بوده، صدای خودش هست، تصویر خودش هست، ساختگی نیست و قطعا برنامه‌ریزی شده بوده و یه چیزی نیستش که بگیم این مثلا از یه جایی سوتی بوده، از یه جایی منتشر شده، افشا شده. نه، یک ویدیویی است که خودشون تولید کردن، خودشون منتشر کردن. برای شناخت ویژگی‌های شخصیتی از دو منظر بهش میپردازم. یکی منظر عمومی و علنیش هست که همین ویدیویی بود که منتشر شد. در این ویدیو ادبیاتی که مجتبی خامنه‌ای به کار میبره، از واژه‌هایی، از ادبیاتی، از کلامی که استفاده میکنه، یک کلام کاملا حوزوی فقهی هست که هیچ گونه سنخیتی با جامعه نداره، هیچ گونه سنخیتی با ادبیات امروز جامعه نداره و کسی که مکالماتش، ادبیاتش در یک پیام علنی که میخواد مردم داشته باشه از این ادبیات استفاده میکنه، ذهنش، افکارش هم همونقدر دور از جامعه هست و این آدم نمیتونه راه حل باشه برای این کشور، نمیتونه بنسلب باشه. این یک توهمیه که از همون تصمیمات پامرغلیه که گفتم گرفته شده. اما اون چیزهایی که بیشتر شاید شخصی باشه و توی این ویدیوها نمیشه ازش
در واقع خروجی این ویدیوها نیست، طرز فکر و طرز زندگی و طرز آینده‌ای که متصور هستن از ویژگی‌های شخصی میشه اینها رو بهش رسید. من یه خاطره رو میخوام نقل بکنم به نقل از یک مقام امنیتی نزدیک به مجتبی خامنه‌ای. یکی از تفریحات مجتبی خامنه‌ای در گذشته این بود که با این مقام امنیتی وقتی دیدار میکرد، از همین جنس دیدارهای پامحمدی، خاطرات ترورهایی که در خارج از کشور، خاطرات قتل‌هایی که از فعالین سیاسی که منتقد حکومت جمهوری اسلامی بودن، این خاطرات رو خیلی بهش علاقه‌مند بود، خیلی گوش شنوایی بود برای شنیدن نحوه اتفاق افتادنش. این قتل چجوری برنامه‌ریزی میشد، چجوری طراحی میشد، چجوری اتفاق میافتاد، این ترور چجوری شکل میگرفت. به ویژه یکی از مهمترین خاطراتی که خیلی براش جذاب بود و بارها دوباره سوال میکرد، بهش میپرداخت به امید این که شاید زوایای دیگه‌ای رو از اون ترور هم براش مکشوف بشه، خاطره ترور شاهو بختیار هست و جزئیات اون اتفاق که چجوری چاقو رو گرفتن، خون چجوری پاشید، خون به کجاها پاشید، چی میگفت در اون لحظات آخر، تو چشماش چه چیزی بود، همه اینها رو به کرات سوال میکرد در دیدار اول، دیدار دوم، و خاطره‌ای بود که خیلی برای جذاب بود. مکررن از اون فرد همیشه میپرسید یه بار دیگه برای من این خاطره رو تعریف. پس این نشون میده که از لحاظ شخصیتی این آدم طرز فکرش چی هست، علاقه‌مندی‌هاش چی هست، این حجم از خشونت و علاقه‌مندی به خشونت، جزئیات یک خشونت. یه وقتی کسی یک ذهن استراتژیکی داره، سوالش مثلا تحلیلیه، میگه آقا چرا این فرد رو ترور کردین، دلیلش چی بود، برنامه‌تون چی بود؟ نه، اتفاقاتی که در اون فرایند ترور میفته از بعد حجم خشونت، از بعد زجر، از بعد خشم، از بعد کینه، از این بود براش جذاب. بیشتر نمیخوام بهش بپردازم، اشاره کوتاهی کردم برای اینکه مردم بیشتر آشنا بشن با طرز فکر چنین آدمی که امروز میاد ازش رونمایی میشه در راستای اینکه بتونه جانشین رهبری بشه برای جمهوری اسلامی. اتفاقا این کاش بهش بیشتر بپردازی. بعد اون شخصیت امنیتی آیا اکبر خوشگوش بوده؟ به اون هم نمیخوام ورود کنم. دلیل یعنی به خاطر امنیت خودت این صحبتو میکنی یا نه دلیلی دیگه داره؟ یکیش قطعا همینه که خب شما اطلاع کامل داری که فضای امنیتی خارج از کشور چی هست. اوکی، خب بعد یه مقدار دیگه اگر در مورد همین خلق و خوی، به نظر من این تعریفی که از مجتبی خامنه‌ای کردی، عملاً این شخص سادیسم داره که از کشته شدن و به قتل رسیدن دیگران لذت میبره و با هیجان به کسی که مرتکب قتل شده میاد میگه که واسم تعریف بکنه اینجور چیزها. نمیدونم این یه بیمار روانیه. قاعدتاً چند تا سوال واسم به وجود، یعنی چند تا سوال دیگه بیشتر ازت ندارم در مورد این فایل منتشر شده. چقدر فکر میکنی که اون قهر، یعنی با پدرش قهر کرده، چون در اون فیلم تاکید میکنه که پدرم خبر نداره چرا این واژه رو داره استفاده میکنه، و اون نکته‌ای هم که گفتی که فیلم با هماهنگی خودشون اومده بیرون به این دلیل که اون دایره امنیتی که دورش هست نسبت به همه چیز آگاه و رصد میکنه، بر این باور هست. یعنی ادلت اینه که به این خاطر که دایره امنیتی دور مجتبی خامنه‌ای خیلی زیاده و نسبت به هر چیزی اشراف دارن و نظارت میکنند و محال ممکنه که از دستشون چیزی در بره، این رو داری میگی، یا اینکه نه یه گافی بوده داده شده دیگه نتونستن جمعش کنن؟ نه، به هیچ عنوان. یعنی تعطیلی اون کلاس نه به دلیل مشکل امنیتی بوده، نه به دلیل مشکل اینترنتی بوده، به هیچ کدوم اینا نبوده. این در واقع یک پی آری بود برای مجتبی خامنه‌ای که سطح علمی اون رو تبلیغ بکنن، 15 سال درس خارج فقه رو تبلیغ بکنن، میزان حضور رو و تعداد آدم‌هایی که درش حاضر هستن رو تبلیغ بکنن. در راستای برنامه بعدیشون هست قطعاً. و اینکه چرا این فایل اومده بیرون کاملا یک کار تبلیغاتی است، یک کاری نیستش که بگیم نشتی بوده یا افشاگری بوده، به هیچ عنوان این نیست. و در ادامه این مطلب اون چیزی که از فردا اتفاق میفته نشون میده که چرا این اتفاق افتاد، چرا راجع به درس خارج فقه مجتبی خامنه‌ای این ویدیو اومد بیرون. اما اون فعالیت‌هایی که پیشتر صورت میداد چیا بوده؟ اینها فعالیت‌هایی بوده که باز برمیگردن به موضوع قبلی و طرز فکر این آدم و خوی شخصی این آدم. سازمان اطلاعات سپاه در دوران آقای طائب، که آقای طائب با حمایت شخص مجتبی خامنه‌ای، یعنی حمایت شخصی مجتبی خامنه‌ای در ریاست آقای طائب بر سازمان اطلاعات سپاه، به مراتب بیشتر از نظر شخص سید خامنه‌ای به عنوان رهبر جمهوری اسلامی بوده و این نزدیکی شخصی کن یک دلیل بسیار بسیار مهمی بوده. سازمان اطلاعات سپاه در دوران آقای طائب نوع عمل کردش
خشونتی که به کار می‌برد، طرز فکرش در حوزه‌های فرهنگی، محدودیت‌های فرهنگی که ایجاد می‌کرد، محدودیت‌های امنیتی که ایجاد می‌کرد، نوع تقابلش با منتقدین، با روزنامه‌نگاران، با فعالین سیاسی، نوع اقداماتش در خارج از کشور. اطلاعات سپاه یک سازمانی بود که برای امنیت و اطلاعات داخلی تأسیس شده بود، اما در این دوره در خارج از کشور به شدت فعال شدن، ارگانسازی کردن، نیروسازی کردن. همه اینها برمیگرده به بک‌گراند فکری اون سازمان اطلاعات سپاه که مجتبی خامنه‌ای بوده. اما امروز این آدم داره وارد صحنه علنی میخواد بشه، با همین ویدیو رونمایی کرده از خودش. این که میاد میگه من پدرم مطلع نیست، باز هم یک نمایشی است از استقلال. میخواد بگه که من شخصا صرفاً فرزند سید علی خامنه‌ای به عنوان رهبر جمهوری اسلامی نیستم، من یک عالم علمی هستم، یک فقیه هستم، یک مجتهد هستم و تصمیماتم رو مستقل میگیرم. در همین جمله‌ای که گفته بدون اطلاع انجام دادم، البته یک تضاد پارادوکسی وجود داره. عملاً شما وقتی کسی رو به عنوان ولی فقیه قبول داری، به عنوان مجتهد و مرجع تقلید خودت قبول داری، موظف هستی تصمیمات مهمت رو باهاش مشورت بکنی، ازش استعلام بگیری و با فتوای اون این کارو بکنی. پس عملاً وقتی مجتبی خامنه‌ای میاد میگه که من بدون اطلاع این کارو انجام دادم، ولایت پدر خودش رو داره زیر سوال میبره، مرجعیت پدر خودش رو داره زیر سوال میبره و داره میگه من خودم مجتهدم، عالم هستم، مستقل هستم. این خودش یک پارادوکسیه که داره به عنوان کسی که میخواد جانشین این مقام بشه و ولی فقیه رو باید فصل الخطاب بدونه، فصل الخطابی رو از همین لحظه رونمایی زیر سوال برده، خدشه‌دار کرد. این خودش برمیگرده به نظر من به عدم پختگیش، عدم تجربیاتش و نشون میده که هنوز خیلی راه داره تا برای اون برنامه‌ای که داره. خب نگاه کن در مورد زندگی فرزندان هاشمی رفسنجانی. خب ما میدونیم که مثلا عیونی زندگی میکنن، میدونیم که در چه وضعیت اقتصادی و مالی هستن یا اینکه خونه هاشون چه شکلیه. بنا به فیلم ها، گزارش ها و یا اسنادی که در سالها و سالیان گذشته در دعواهای جنایی منتشر شده. اما در مورد مجتبی خامنه‌ای هیچی نمیدونیم. چگونه زندگی میکنه، کجا زندگی میکنه، آیا مانند فرزندان هاشمی رفسنجانی کاخنشینه، یعنی داخل یک مکانهای خیلی آنچنانی میشینه، یا اینکه نه اون تظاهری که داره میکنه چقدر اون تظاهر، چون چند وقت پیش فیلمی عکسی منتشر شده بود که از نعلینش بود، از دمپاییش بود که واسه رسانه‌های داخل ایران کلی سر و صدا کرد بود که او چقدر ساده زیسته. آیا ساده زیسته یا نه؟ این ساده زیستی در جمهوری اسلامی یک نمایش دروغین هست. برای اینکه بگن این انقلاب مستضعفین بوده، ساده زیستی رو نمایش میدن. کسی که همه امکانات کشور، یعنی همه زمین‌های کشور، همه امکانات مالی کشور، سازمان‌های اصلی اقتصادی که اصلا در ید دولت نیست، مستقیما زیر نظر رهبر جمهوری اسلامی داره میشه، همه جور امکاناتی داره، همه کاخ‌ها، همه ساختمان‌ها، همه استخرها، همه اسب‌ها، همه امکانات، هواپیمای خصوصی، هواپیمای بومی، همه مالشه، در اختیارشه، در یدشه. پس وقتی و شما میای در حالی که همه این امکانات رو در اختیار داری و همه جوره میتونی ازش استفاده بکنی، میای نعلینت رو به تصویر میکشی یا زیدوی توی اتاق رو به تصویر میکشی، این قطعا یک دروغ بسیار بزرگیه، یک دروغی است که در راستای تصویرسازی هست، در راستای تظاهر هست و مردم البته بعید میدونن دیگه فریب این تظاهرات بخورن. یاسین رامی، باز نگرفتم جوابم. آیا ریا داره میکنه یا ساده زیسته؟ یعنی خیلی ریاکار. ساده زیست نیستن اینا، ریاکارن، دروغگو هست، تظاهر میکنن. از وضعیت زندگیش، از مکان، یعنی از مکان که قاعدتا نمیتونی بگی یا نمیگی، از وضعیت زندگیش، از اینکه در چه خونه چند متری میشینه، چقدر سیستم امنیتی در اطراف خونش هست، اینا اطلاعاتی میتونی بدی یا نه؟ چون من درک میکنم به خاطر بحث امنیت و اینها نتونی این مسائل رو مطرح بکنی. حالا بحث این که نتونی مطرح کنی یه بحث، اینی که اصلا چرا مطرح بشه یه بحث دیگه است. یعنی اینکه این آدم تو خونه 60 متری زندگی کنه یا 6000 متری هیچ فرقی برای مردم نمیکنه، چون اینا اموال مردم رو غارت کردن، اموال مردم در اختیارشونه، مالشونه. اینکه حالا شما به جای 6000 متر برید تو 200 متر بشینی باعث نمیشه که آدم صادقی باشه. این مردم اون موقع این پرسش واسهشون به وجود میاد که اگر داخل خونه 60 متری تو خونه 6000 متری نیست، پول مردم کجا اومده سرمایه گذاری کرده، پول مردم رو کجا برده، مردم دنبال پول خودشون هستن. این از این جهت پرسیدم. اگر پاسخی میخوای بدی بگو، اینا سوال بعدی رو بپرسم. پول مردم داره حیف و میل میشه، پول مردم داره تلف میشه، در جای خرج میشه که چه زندگی شخصی باشه، چه موضوعات ملی و بین المللیشون باشه، در جایی است که هیچ ربطی منافع ملی نداره. قطعاً پول مردم داره حیف و میل میشه، هیچ فرقی نمیکنه اینا کجا زندگی میکنن و چه جوری زندگی میکنن.
ای کاش پاسخ میداد. آقا لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. برخی از پاسخ‌ها رو از یاسین رامی نگرفتم، ای کاش میتونستم بگیرم، تلاشمو کردم ولی خب نتونستم بگیرم. آقا لایک کنید، کامنت بذارید. الان میخوای یه سوالمو میخوای حداقل پاسخ بدی یا نه؟ خیلی مشخص. همه رو پاسخ دادیم. اعتیاد دارد یا نه؟ در کنار اعتیاد آیا مشروبات الکلی هم مصرف میکند یا خیر؟ اینا رو باید پزشکش بپرسید. اوکی باشه. پزشکش امیدوارم روزی هم پزشکش بیاد در سمت درست تاریخ بیسته تا بتونم با اون گفتگویی داشته باشم و با اون مصاحبه کنم و اون این پاسخ ها رو بده. و لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی که بیرون از ایران هستن این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن و از مجله تصویری سینما رکس میتونن حمایت مالی بکنند. ملت شریف ایران، زبونم نچرخید، نفسم در نمیاد، چند روز بیماری خیلی شدید داشتم. آقا ملت شریف ایران، درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران، مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه‌نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.